درود بسیار به شما عزیزان، همراهان، هر کجای ایران و جهان که هستید. شما عزیزان ایرانیانی که خواستار پس گرفتن وطنشون هستند. درود به همبستگی ملی ایرانیان در داخل و خارج کشور. فردا شنبه و پس فردا یک شنبه ادامه همراهی ایرانیان خارج از کشور با هموطنان در داخل کشور. در ادامه این مسیر تجمعات دیگری برگزار خواهد شد در واشنگتن و همینطور در شهرهای دیگه، در شهرهای اروپایی، لندن، پاریس و شهرهای آلمان. در حال ایرانیان تا زمان پس گرفتن میهنشون از اشغال 47 ساله از پای نخواهند نشست. این بار دک آخره به قول ما وقتیاری ها، یعنی همون این آخرین نبرده. و ادامه شعار هم که گفتن پهلوی برمیگرده و این پهلوی برمیگرده در واقع به برنامه های اشاره داره که در دوران دو پادشاه پهلوی انجام شد، رضا شاه پهلوی و محمد رضا شاه پهلوی. این رأی اعتماد نسلی هست به برنامه های پادشاهان پهلوی، نسلی که هیچ نقشی در انقلاب 57 نداشتند، از دیوار انقلاب بالا رفتن و دیدن اون چه که در ایران بود با کاستی های رو به اصلاحی که وجود داشت. اینه که خب پاسدار ادامه همون برنامه ها هستند، برنامه های سازندگی ایران، برنامه ارج و ارزش گذاشتن بر مبانی و اصول متمدنانه انسانی در جامعه، جایگاه زن، همراهی زنان با مردان در ساختن کشورشون و بقیه. اگر هم کسی مشکلی نداره، هر عقیده سیاسی داره و هر خط مشی سیاسی رو بهتر میدونه از نظر خودش، خب این برنامه چه اشکالی داره برای همراهی کردن؟ هی در این بازی های بیهوده و بیخود افتادن، در واقع بازی کردن به سود جمهوری اسلامی است که هی اول بشینیم بیانیه با هم دیگه امضا کنیم، چه کنیم چه نکنیم. اونم گروه ها و احزاب یا افرادی که چندان هم از طرف عموم مردم ایران شناخته شده نیستند. به هر حال این از این. و اما مذاکرات مسقط تموم شد، خیلی هم کوتاه بود. بعد بورسعیدی این وسط هی از این اتاق به اون اتاق رفت، این حرف برد این حرف آورد و اینها، جزئیاتش هنوز بیرون نیومده، جزئیاتی هم در واقع نداره. حقیقتش این بوده که رفتن در اونجا، ویتکاف و نمایندگی آمریکا در واقع در اونجا آمدن و گفتن که آقا اینه، این خواسته رو ما از شما داریم. برنامه هسته‌ای هست، برنامه موشکی هست و نیابتی ها هست، به اضافه الان در حال حاضرم آمریکا نمیتونه عقب نشینی کنه از جنایاتی که شما کردید و تعهدی که در همراهی برای حمایت از مردم ایران انجام داد. این کار خطرناکی است از نظر برای ترامپ. چه کسی به آمریکا اعتماد خواهد کرد و در خود افکار عمومی آمریکا چه اثراتی خواهد گذاشت؟ اینها این عقب نشینی اگر باشه، اینا رو ابلاغ کردن. کار بعد بورسعیدی رو هم تموم کردن و آمدن بیرون و این عراقچی صحبتایی کرده، لابلاش میشه فهمید که همینا بوده، همین تایید میکنه حرفای منو. آمده اونجا گفته بله ما اینو گفتیم و حالا قرار دور بعدی مذاکرات در پایتخت‌ها اول برن ببینن چه میگن چه نمیگن و اونو بعدا اعلام کنن که کی هست. من فکر نمیکنم دور بعدی مذاکراتی باشه. حالا دیگه بستگی داره که دیگه آمریکا چه اگه دور بعدی باشه، اینه که جواب جمهوری اسلامی چه خواهد بود. بشینند و اون جواب بعد بورسعیدی یا کس دیگه ای، وزیر خارجه سلطنت نشین سلطان نشین عمان مثلا بیاد بگه آقا بله قبول کردن تسلیم، یعنی تمام این شرایط که خواستید قبول کردن، برنامه‌تون برمیشین و بقیه هر چی که هست و جزئیات اجراییشو شما ابلاغ کنید یا هر چیزی. این خواهد بود. حالا آمریکا بعد چه خواهد کرد؟ مثلا حمله نظامی، نمیدونم با گلشیفته فرهانی
یا گلشیفته های دیگه حکومتی و جاهای دیگه به مشورت خواهد کرد که حمله کنیم دموکراسی میبریم نمیبریم، و ایران میشه لیبی. حالا چه ارتباطی داره لیبی با ایران، اوضاع لیبی و حمله به قذافی؟ اتفاقا همون همشهری های فعلی خود خانم فراهانی اساس کار بودن. اینا حتما میدونن که نیکولاس سارکوزی اصلا چاق کننده این قال بود که قال قضیه رو، قال قذافی رو بکنن، چون کمک های مالی زیادی کرده بود و این بود که یه مقدار نگران بودن و دلایل دیگه داشت. یا مثلا چه ارتباطی داره به لیبی و عراق و اینها به ایرانی که معلومه کیو میخوان کیو نمیخوان، چه میخوان چه نمیخوان مردم، و مردمش پیگیر به این شکل عظیم و پیگیر به این شکل همبستگی ملی بماند. نمیدونم، برای این دیگه بستگی به آمریکا داره تا چند اندازه مورد مشورت قرار بده گلشیفته و گلشیفته های صادراتی و داخلاتی حکومت ایران رو که بله جنگ نکنید و ما با دموکراسی نمیره با جنگ و از این حرفا و اینها. همین حکومت فعلا نگه داریم، از توش بالاخره یه کسی در میون، بابای ما هم اونجا هست و کمک میکنه، مثلا یه کسی رو هول بدم بیاد جلو، حسن روحانی کسی رو هول میدم بهتره و کار تموم کنه. اینا دیگه به من مربوط نیست، مربوط میشه به آمریکا، به اصطلاح تصمیم گیرنده های آمریکا، مثلا ترامپ و بقیه و اینا. به نظر نمیرسه که، میگم اولا همونطور که اشاره کردم مذاکراتی بوده و همونطور که باز هم اشاره کردیم این ابلاغ بوده که این هست و شما باید بپذیرید، چون مذاکره معمولا جایی که 50-50 هستن انجام میشه و بالاخره بالا پایینی هست. این یه نوع مذاکراتی، مثلا جنگ ویتنام. خب در پاریس نشستن و مدت های مدیدی هم مذاکره کردن، نسبتا بالاخره به یه جایی رسیدن. یا مذاکرات اتمی شوروی آمریکا مثلا، خب اینا یک معنی و معانی داشت و که این همه ادامه پیدا کرد سالیان سال. تهدید محدود کردن استفاده از سلاح یا تولید و استفاده از سلاح اتمی. ولی مذاکره با جمهوری اسلامی کارتای زیادی در دست نداره جز گروگان هایی که داره. گروگان مردم ایران هستن، نیابتی ها سرکوب شدن کم و بیش، یعنی تو اندازه زیادی. بنابراین فقط میتونه مردم ایران رو بکشه و آمریکا همینطور خواهد ایستاد. تعهد ترامپ چه خواهد شد که خواست فراخوان داد عملا که این کارو بکنید اون کار انجام بدید و مردم در به اصطلاح با یه همچین اطمینانی که این بار اوباما یا با ما یا با اونا نیست، صراحتا رئیس جمهور آمریکا داره میگه من با شما هستم. این تجربه داشتن مردم در دوره اوباما. الان خود رئیس جمهور آمده گفته من با شما هستم، حمایت میکنم. به نحوی به جمهوری اسلامی هشدار داده که دست به ایرانی ها بزنی، مردم ایران بزنی، با ما طرف هستید. این در متن صحبت ها برداشت میشد. اینو باید دید که قطعا به نظر میرسه منافع مشترکی هم وجود داره، منافع مشترک آمریکا که برای ترامپ گفته در درجه اول، و این در درجه اول اونجا بخشیش در همون منطقه خاورمیانه است، نه در خود آمریکای تنها. منافع آمریکا در بسیاری از نقاط جهان مشترک، منافع کشورها اساسا کشورهای عمده با همدیگه جاهای خیلی حد زیاد و پررنگ، جاهای کم رنگتر و کم حجمتر و کم توسعه تر. بنابراین باید منتظر بود. اگر هم دور دوم مذاکراتی باشه، اون چیزی که روشن هست و برای آمریکایی هم خیلی روشنه و میدونن اینه که جمهوری اسلامی دنبال وقت خریدن هست. الان هم سرعت بیشتری دادن به تولید سلاح هسته‌ای، اینو هم میدونن در اینجا و اسرائیل سرعت بیشتری دادن که من حرفم اینه بعد از این تخریبی که شد، ویران کردن درصد بزرگی از به اصطلاح توانایی تولید سلاح هسته‌ای، همین اندازه تتمه‌ای هم که مونده اینو دارن سریعتر
باش کار میکنن مگه بتونن به جایی برسونن. خب این نکته بسیار مهمیه که اینجا متوجهش هستن. بنابراین دور دوم مذاکرات رو قطعا اگر هم انجام بشه در گرفتن جوابی هست به اون ابلاغیه‌ای که در مسقط به جمهوری اسلامی شد که بله سمعا و طاعتا، نوعی اعلان تسلیم در برابر خواست آمریکا که بعیده چنین کنه جمهوری اسلامی، ولی سعی میکنه که این دور دوم رو به عقب بندازه که استفاده کنه، مانور بده در داخل. ببینید آمریکا به دنبال مذاکرات با ماست، مردم رو دلسرد کنه، هواداران و گزمه‌هاش رو در داخل به اصطلاح انرژی بهشون بده و بقیه موضوعات که این رو هم میگم در آمریکا متوجه هستن. با این حال من منتظر خواهم بود. حرفای عراقچی اینها رو تایید میکنه عملا که مذاکراتی نبود، چون اگر میبود به جایی نه اینکه گرم بود و خوب بود و اینا، این کلیات همه میگن. یک نکته ای هم عراقچی گفت من این نمیتونم ازش بگذرم. میگه که بله، میگه بی‌اعتمادی هست و بی‌اعتمادی قبلی بوده و این جنگ 12 روزه بی‌اعتمادی ها رو بیشتر کرده و اینها، و ما ابتدا باید بر این فضای بی‌اعتمادی حاکم غلبه کنیم، یعنی هی بریم مذاکره کنیم اعتماد اینا. و کی به شما اعتماد میکنه که دولت ترامپ بکنه و سپس بتوانیم چارچوب یک گفتگوی جدید را که به اصطلاح بتواند منافع مردم ایران را تأمین کند طراحی کنیم. برای من خودش هم داره میگه ما دنبال این هستیم که طولانیش کنیم، یعنی باید گفتگو اون بی‌اعتمادی اول بین بره، بعدا دوره بعدی سعی کنیم چارچوب درست کنیم و بعد به اصطلاح این منافع ملی مردم ایران، به اصطلاح دیگه، به اصطلاح منافع مردم ایران را تأمین کند. شما دنبال منافع ملی ایران که نبودید نیستید، حالا مگه زمان نکشیم به اصطلاح که دنبال منافع ملی مردم ایران باشید؟ مردم ایران را هم که گلوله باران کردید نشون میده که چه اندازه به دنبال منافع ملی ایران هستید. نیاز به گفته بیشتری نیست که شما منافع ملی مردم ایران ارتباطی به شما نداره، یعنی برای شما مهم نیست اساسا. شما کجا، ایران کجا، منافع ملی مردم ایران. سرنوشت ایران این نبود که کسانی چون شما عراقچی و بقیه عراقچی های دیگه چنین کنن، گلوله باران کنن مردم ایران رو، بعد از منافع ملی ایران هم به زبون برن. سرنوشت ایران این نبود، ولی سرانجام سرنوشت ایران رو مردم ایران به دست خواهند گرفت. تردید نکنید در این، حتما چنین خواهد شد، بی تردید.